در ماراتون جمعه گذشته در کیش چه گذشت و این زنها چرا همه بی‌حجاب می‌دویدن؟ مشکل سامانه رضا پهلوی با زنان دونده در ماراتون کیش چیست؟ نقشه راه نرگس محمدی برای گذار از جمهوری اسلامی به یک دولت دموکراتیک و سکولار چیست و تفاوت اون با نقشه راه سامانه پهلوی در کجاست؟ شبین حاجی پور برای آلبوم جدیدش مجوز گرفت. این مجوز برای چه بود؟ جریان سیم کارت سفید و لو رفتن محل اقامت یا حضور کاربران توییتر ما رو به چه نتایجی میرسونه؟ آیا با توجه به قوانین جدید مهاجرتی در مورد دارندگان گرین کارت در آمریکا نگرانی در مورد وضعیت اقامت رضا پهلوی هست؟ پرونده مهدی نصیری در کانادا و عرفان قانعی‌فر به کجا رسیده؟ شادی امین هستم. در برنامه این هفته به این سوالات و بسیاری نکات دیگر میپردازم. امیدوارم برنامه رو تا آخر با من همراه باشید. برای کسان و دوستان عزیزی که تازه اومدن میخوام که دکمه سابسکرایب رو بزنن و اگر برنامه رو دوست داشتین برای دوستان آشنایانتون بفرستین. در ضمن فراموش نکنید این برنامه از طریق ماهواره در ایران پخش میشه. ساعت پخش ماهواره‌ای برنامه در زیر همین ویدیو اومده و میتونین به دوستان و آشنایانتون در ایران اطلاع بدین. در روز جمعه 14 آذر توی جزیره کیش اتفاق مهمی افتاد. زنان بسیاری در یک دو ماراتون شرکت کردند بدون حجاب اجباری. البته یه چیزی بهشون داده بودن ببندن این جلو که روش شماره اینا داشت، هم یک شکل مشکی بود و خیلی از همونم به عنوان یه تل استفاده کردن تا موقع دویدن موهاشون رو باد نیاره تو چشاشون. این اتفاق خجسته است. این دفعه ما با زنانی فردی منفرد و تنها روبرو نیستیم که در خیابونها نهایتاً در یک گروه دوستانه کوچک با هم میان و بدون حجاب اجباری نمایش آزادی به دست آوردهشونو میدن. نه، این یک جمع وسیع از زنانه که بدون اینکه با هم جلسه ای گذاشته باشه، بدون اینکه با هم حرفی زده باشه، از یک حافظه جمعی و تاریخی استفاده میکنه و مبارزش رو سازمان میده. دوره هم وامیستن، اونجا وامیستن، همشون میدونن تا کجا میخوان برن، میدونن میخوان تا ته تهش بدوان، میخوان برسن به آخر خط و برای اینکه برسن به آخر خط باید تمام تصمیمات فدراسیون و دستورات حراست و این و اون نهاد نظامی و امنیتی و بهش بی تفاوت بمونن و علیهش اقدام بکنن. برای همینه که دستاشونو میگیرن بالا و میخوان و شادی میکنن برای آغاز ماراتونشون. اما این خبر اینجوری نیومد که آیه زن در کیش تونستن بعد از این همه سال سرکوب فلان فلان تونستن. نه، یه ده اومدن و گفتن همین دیگه، فقط همین مونده بود. مطمئنم لحنشو بگم میفهمین که هوادار سلطنت است، که میگن برید دیگه، اگه نصفتون اومده بودن الان هیچ مشکلی تو ایران نشه. یعنی شاهزاده اومده بود سر کار و هر اقدام مقاومتی مردم در ایران، زنان در ایران رو اگر با یه جاوید شاه نچسبونن بهش، اینا علیهش اقدام میکنن، هر چی که باشه، هر جوری که باشه. زنا با جونشون، با خونشون بها پرداختن، چشم از دست دادن، زندگی از دست دادن، فرزندانشون از دست دادن و خودشون پرچم این مبارزه رو تا همین امروز بالا نگه داشتن. وقتی میگم مبارزه زنا مهمه، وقتی راجع به عقب کشیدن جمهوری اسلامی و عقب روندنش توسط زنان و مبارزاتشون حرف میزنیم، فقط از این حرف میزنیم که خودشون باید بدونن این دستاورد و صفر بچسبنش و با هر تحریفی که میشه بتونن مقابله کنن. یکی از این تحریفا خیلی در شکل مدرنش میشه، میان میگن ما چون بیشتر میخوایم به این حد راضی نیستیم. اینا بزک و بازی مازیه. ببینید رضا پهلوی در این مورد چی میگه.
آیا اگر سر و صورت خودتون رو آرایش بکنید تغییری در وضعیت زندگیتون یا سطح سوادتون یا اشتغالی که دارید میده یا نه؟ این بازی ها به عنوان یک سوپاپی که یه مقدار فشار از بین ببره بازی است. اینکه روسری رو بردارن و کنسرت برن و اینا بازی و ایناست. اینا اگر 5 تا از این زنایی که به قول خودشون بزک میکنن و غیره تتوی تاجی چیزی یه جاشون داشتن، اینا الان از همه اینا به عنوان دستاورد دفاع میکردن. ولی اینکه این زنا بتونن آزادی فردی خودشون رو تجربه بکنن، توانمند بکنن خودشون رو، بیان تو جامعه موتور سوارشن، بخونن، برقصن و حضور اجتماعی داشته باشه، که اصلا آماده سازی برای اینکه شما بتونید برای تغییرات اجتماعی مبارزه بکنی نیاز داری تو با جامعه رابطه بگیری، بری وسطش. هیچ ارزشی برای این تغییری که دائم داره نگاه میشه که آقا چی باعث شد این جمهوری اسلامی مجبور شه به این تن بده؟ درسش از سرنگونیشه، مجبور یه مقدار باز بکنه فضا رو. شما فکر می‌کنید ولی زنا و مردم ایران متوجه این مسئله نیستن؟ و اگه دارن از این فرصت ها استفاده میکنن برای اینه که دوباره برن 30 سال تو دوره پس و اصلاحات، یا اینکه میدونن و دارن از این فرصت برای سازماندهی، برای فکر کردن به آینده، برای تصمیم گیری های جدی آتی، برای موضع گیری های سیاسی و جهت گیری های سیاسیشون استفاده میکنن؟ برای من دومیه. حالا که به اینجا رسیده، آخرم این آقای رضا پهلوی از واشنگتن باید میامد حرفایی رو میزد که یه ده ارزشی هم در زدن جنبش زن زندگی آزادی زدن و خواهند زد. بارها گفتم، بازم میگم، هر اتفاقی که داره درون جامعه ایران میفته، اگر حتی دستگاه سرکوب و سانسور دولتی مجبور میشه عقب نشینی بکنه، اینها همه نتیجه جنبش قوی هستش که از سال 96 در ایران آغاز شده. در سال 1401 با طرح خواسته و مطالبات خودش به اوجش رسیده. اگه دستاوردی تو این جنبش است، حاصل همین خونهایی است که ریخته شد، همین آسیب‌های و هزینه‌هایی است که مردم متحمل شدن و برای حفظش ما وظیفه مندیم. در واقع وقتی میگیم نتیجه این هاست، یعنی با وجود جمهوری اسلامی، مادامی که جمهوری اسلامی هست، هیچ تضمینی برای بقای این دستاوردها وجود نداره. همه این دستاوردهای شکننده است. قطعاً اعتماد کردن به این سیستم و چسبیدن به این حداقل‌ها چیزی است که میتونه سم باشه و به شکست این جنبش بیانجامه. باید پشت کسایی که این کار کردن بایستیم، پشت تمام آن اتفاقاتی که بعداً قراره برای دستاندرکاران این برنامه، برای اینکه به حد کافی سرکوب نکردن، به حد کافی جلوشو نگرفتن، به حد کافی وفادار نبودن به دستورات رهبری و هر چیزی که سرشون بیاد، باید قادر باشیم صدای اونها باشیم و علیه این فشارهایی که در آینده خواهد اومد، هر جایی که اینا عقب نشینی کردن دوباره حمله کردن، برای این باید آمادگی برای مقابله با این حملاتشون رو داشته باشیم. اما از همینجا به تمام زنانی که در این ماراتون شرکت کردن، لذت دویدن بدون حجاب رو بار دیگه تجربه کردن، با اون لباسایی که خودشون دوست داشتن اومدن و در این مسابقات شرکت کردن، تبریک میگم. این آزادی هم مبارکتون باشه. روز جمعه 14 آذر نرگس محمدی مطلبی ازش منتشر شد در مجله معتبر تایم که ترجمه فارسی اون در توییتر خودش منتشر شد. در این بیانیه نرگس محمدی برای اولین بار به وضوح تصویرش از ساختار ایران آینده رو ترسیم میکنه، به ما میگه راه حصول به این مقصد چگونه است و این صراحت قابل تحسین هست و این خوبه که تمام رهبری جنبش‌های گوناگون اجتماعی، کسانی که در چنین قد و قامتی دارن مبارزه میکنن، مورد احترام مردم هستن، بیان و مواضعشون رو سریع مطرح بکنن. و در این رابطه نرگس محمدی به طور خاص از نکات مثبت این بیانیه‌اش این هستش که با صراحت علیه جنگ موضع میگیره، با هر گونه مداخله نظامی مرزبندی میکنه، در عین حال استبداد سیاسی داخلی رو مثل جنگ خارجی دشمن در واقع مردم قلمداد میکنه و مبارزه علیه اون رو ترویج و
تشویق میکنه، بسیار پرقدرت و مثبت است. اما وقتی به روند گذاری که نرگس محمدی ترسیم میکنه یا رسیدن به این دولت دموکرات و سکولار رو وقتی ترسیم میکنه، میبینیم صحبت از یک جنبش مدنی قوی میکنه، ولی یکهو ایجاد این دولت دموکرات و سکولار میفته دست این که با نظارت نهادهای بین‌المللی یک همه پرسی صورت بگیره و مجلس مؤسسانی تشکیل شود و قانون اساسی بنویسد برای آینده کشور. و البته خب توضیح میده که چه موضوعاتی براش مهمه و این موضوعات بخشیش موضوع اختلاف هست با طیف‌های دیگه جریان، مشخصا جریانات سلطنت طلب و برخی ملیگران دیگر. اما فاکتورها یا مواد دوران گذار نرگس محمدی جنبش مدنی مردم هست، نیروهای نظارت بین‌المللی هست بر همه پرسی، ایجاد مجلس مؤسسان هست و تدوین قانون اساسی. بقیه مسائل بر اساس اون قانون اساسی باید پیش برده بشه. کی قراره بکنه و چه مقدماتی برای چنین کارو در واقع روندی داره تدوین میشه رو ما هنوز نمیدونیم. نقش مردم و اون جامعه مدنی که ساخته شد قرار چیکار بکنه؟ بالاخره قرار هست اعتراضاتی رو سازمان بدن، اعتصاباتی رو چرخ صنعت رو فلج بکنن، اقتصاد این کشور رو بخوابونن با اعتصاباتشون یا نه؟ و اگر میخوابونن بعد چه اتفاق میفته؟ و اگه نیروی انتظامی حمله کرد بهشون، تو کارخونه چجوری از خودشون دفاع میکنن؟ اینا ناروشن میمونه. معلوم نیستش که این ساختارها قرار حفظ شن، همینجوری بمونه. یعنی کافیه اگه مثلا ما دولت پزشکیان رو عزل بکنیم، همش رو موفق شیم فلج بکنیم بیفتن، همه جا کار کنه، همه جا عین قبل بگذره، همون دستگاه، همون فساد، همون ساختارهایی که این فساد رو بازتولید کرده و میکنه و حافظ این سیستم هست اونا بمونن و یه نظارت بین‌المللی، یه سری انتخابات بشه، مجلس مؤسسان جدید تشکیل بشه. حالا صبر کنیم ببینیم چی میشه. یه فرصت 1 تا 2 ساله‌ای برای اینکه این ساختارها خودشون رو در این نظام سیاسی هم تثبیت کنن بهشون بدیم. اینجاست که نقش مردم در تحلیل نرگس محمدی هم در هوا میمونه و بیشتر شبیه توده هایی میشن که در انقلابات بلوک شرق به اسم انقلاب‌های مخملی معروف شدن و تونستن با فشار از پایین، فشار از خارج و جریانات قوی درون حاکمیت که خواهان تغییر بودن، تونستن تغییراتی رو بدون اینکه ساختارها دست بخورن ایجاد بکنن. نتیجه‌اش رو داریم میبینیم. این دست نزدن به ساختارهایی که ساختارهای فساد، ساختارهای سرکوب، ساختارهای در خدمت حفظ منافع طبقه معینی هستن، اگر دست نخورن و اگر تمامشون در واقع این نهادها به طور جدی از سوی خود مردم تصفیه نشن، خب اون اتفاق نیفتاده. اتفاقی که در سال 57 هم دوستانی که خیلی از 57 بدشون میاد، خیلی از 57 هم بدشون میاد، یکی از موضوعاتی که رخ بود این بود. یعنی بخش زیادی از دستگاه ساواک اومد اعلام آمادگی کرد که بپیونده به انقلاب، بقیهشون هم بعدش موندن تا چند سال کمک میکردن برای اینکه دستگاه در واقع سرکوب بتونه کار کنه، بتونه خودش رو بازسازی کنه. پس حفظ اون ساختارها نتیجهش رو داریم میبینیم. نرگس محمدی در بیانیه‌اش مشخص نمیکنه که با این ساختارها چه میخوان بکنه، نه اینکه نرگس محمدی باید به اینا جواب بده. اون کسایی که امروز درگیر مبارزن به طور واقعی در این محیط ها باید بتونن جواب داشته باشن برای این بحثا. از این جنبه هستش که انتشار این متن از سوی نرگس محمدی نشانه است از اینکه رهبران عملی این جنبش ها دارن قد و قامت خودشون رو باز میابن، به اون نقش و جایگاهی که دارن بیشتر خودشون رو نزدیک میکنن و این مثبت هستش. من امیدوارم از سوی بقیه رهبران عملی جنبش‌های اجتماعی بیش از این بشنویم، مشخص، صریح در تو آینده ایران چی میخوان و چی فکر میکنن. اما از سوی دیگه ببینیم رضا پهلوی چی میگه. ما یه وضعیتی داریم که اغلب کشورهای منطقه خوب میدونن که مشکل اصلی نظام جمهوری اسلامی است. کشوری مثل اسرائیل اصلا بهتری مسائل درک کرده و ایران متفاوت چه اهمیتی برای اون منطقه و برای خودشون خواهد داشت از منافع خودشون. سعید قاسمی نژاد در توییتی مشخص میکنه که سرنگونی به چی بنده.
میگه خیزش مردمی. خب یعنی مردم یه خیزشی بکنن، یه کمالش بدن. بعد جریان دوم ریزشیهان، ریزش عوامل دستگاه نظامی امنیتی دولتی نظام. و سومیش کمک دولت خارجیه. یعنی اینا بند دولت خارجی هم هستن، دائم الانتظارن که بیبی براشون تصمیم بگیره. حالا از یه طرف اصلا برای مردم رولی قائل نیستن، به طور جدی مردم قرار نیست بیان انقلاب کنن، نهادهای قدرت رو بهش حمله بکنن، خودشون احیانا مسلح بکنن و قدرت رو بگیرن. نه اینا رو که نمیگن. خیلی از دست مردم عصبانی هن. من هم چرا این انقدر از مردم بدشون میاد. بعد انقدر میگن ما ملیگراییم، مردم ایران، ما ایرانیان اینیم اونیم، پرچممون اونه، تاریخمون اینه. وقتی راجع به خود مردم ایران حرف میزنی، اگر اونجوری که اونا میخوان اون موقع نیان به خیابون، اون شعاری که اینا میخوان رو ندن، ببینید چقدر بهشون فوش دادن. از شبکه رسمیشون من و تو تا اون یکیشون ایران اینترنشنال، تا تو نشستاشون تا مصاحبهاشون فوش دادن به مردم. از دیگه واژه‌های خودشون میگم، از بی غیرتی، حقتونه، برید گمشید خوش بگذرونید، چه غلطی میکردید در شما ایرانی نیستین که تهران رو ترک کردین. یارو نشسته توی آمریکا فوش میده به مردم، میگه ایرانی نیستین چون تهران رو ترک کردین از ترس قنبله و موشک اسرائیلی. راحت بگم گاو که دارن از تهران میرن بیرون، دارن اینستاگرام پخش میکنن که او اینجوری شده بعد اینجوری صفو نگاه کنین، برق نیست. این آخه آدم این درد رو به کی بگه؟ اگر هر کسی که از ایران بیرون، از تهران بیرون بره، لیاقت همه اون کارهایی که جمهوری اسلامی باشون میکنه رو دارن. این تنفرشون از مردم، کینه‌ای که دارن برای اینه که مردم حرف فراخوان شاهزاده‌شون رو گوش نکردن بریزن تو خیابون و تشخیص دادن که در شرایط جنگی حفظ جونشون فعلا براشون اولویت، بعدا به حساب جمهوری اسلامی هم میرسن. اگر سازماندهی میداشتن، اگر رهبری میداشتن، از اون شرایط جنگی میتونستن بهترین بهره رو ببرن. اگر این کار رو نکردن، پس رهبری مورد اعتمادی نداشتن متاسفانه. و خوشبختانه اون رهبری قطعا رضا پهلوی نیست. این روی کرد نسبت به اینکه چگونه ما از شر جمهوری اسلامی قرار رها بشیم، در واقع نشون میده که مردم برای اینا هیچ نقشی بازی نمیکنه. برای اینکه کسی که رو ریزشی ها حساب میکنه، 2 ساله دارم میگم اینا دارن با بخشی از سپاه، بخشی از همین حاکمیت میخوان بیان و قدرت رو بگیرن، چون اینا میگن ثبات فقط زمانی حفظ میشه که اینا بمونن، بخشیشون جامعه رو حفظ کنن، نذارن تظاهراتی خارج از خواسته اینا بشه، نذارن مردم بگیرن بانک‌ها رو بگیرن، نذارن مردم برن کارخونه‌ها رو اشغال کنن، نذارن مردم برن جایی رو مصادره بکنن، بیمارستانی رو در کنترل خودشون بگیرن. نه، همه چی باید کنترل شود. اصلا مردم قرار نیست نقشی بازی بکنن. اینها از تشکل‌های مدنی حرف میزنن، اونا از این تشکل‌ها نه تنها حرف نمیزنن، بعدشون میاد. ببینین اسم نهادهایی رو که ساختن گوشتن چی؟ گارد جاویدان شاهنشاهی. خب شما دیگه تا آخرش رو بخون دیگه، چقدر نهادهای مدنی و مردمی هستن. این شما جای یه ابراز وفاداری اونجا بکنی، کافی نیست اگه کارگر باشی دنبال خواسته و مطالباتت باشی، کافی نیست اگه دانشجو باشی دنبال، بعد اسم تو بذاری گارد جاویدان شاهنشاهی. وظیفه گارد جاویدان هم که همه میدونیم حفظ کاخها و اموال و خانواده پادشاهی. با اینا قطعا انقلاب نمیشه کرد، فقط میشه کولی داد به عده تا به قدرت برسن. ترامپ اومد اعلام کردش که به تمام کسایی که از اول ژانویه 2021، یعنی حدود 4 سال قبل، بله دقیقاً 4 سال قبل، تقاضای گرین کارت کردن یا گرین کارت گرفتن، این پروسه باید مجدداً بازبینی بشه پرونده‌هاشون. این شامل مهاجرین یا دارندگان گرین کارت یا کارت سبز اقامت آمریکا است از 19 کشور من جمله ایران. این طرفداران رضا پهلوی که انقدر هی اومدن کمیته ایرانیان برای ترامپ درست کردن و تشویق کردن برین به ترامپ رای بدین و خودشون گفتن ترامپ بیاد تکلیف ما با ایران یه سره میشه و خلاصه این ترامپ دوستان الان با یه مشکل روبرو شدن. یعنی واقعا
من مشتاقم بدونم که رضا پهلوی، چون میدونین که اونجا با گرین کارت زندگی میکنه، ما هنوز نمیدونیم شاهمون چه پاسپورتی داره. از خودش بپرسیم پاسپورت کدوم کشور رو داری، تبعه کدوم کشوری، ملیت کجا رو پذیرفتی، تو این 46 سال با چه پاسپورتی زندگی کردی. اما اینو میدونیم که در آمریکا با گرین کارت زندگی میکنه، یعنی هر پاسپورتی دارد در آمریکا با پاسپورت آمریکایی زندگی نمیکنه. و البته این قانون مربوط به کسایی است که از اول ژانویه 2021 گرین کارتشون رو گرفتن. این قانون قرار نبوده باشه. این نگرانی وجود داره که رضا پهلوی هم که چند دهه قبلتر گرین کارتشو گرفته یه موقعی شامل یک دستور اجرایی دیگه ترامپ بشه. این نگرانی یه نگرانی واقعیه. خب این گرین کارتو که شما دارین، وقتی با سپاه ریزشی ها به قول خودتون دائم در تماسین، نگران این نیستین که یهو از بغل عرفان قانع‌فر سر در بیاری. حالا اون از بغل شما سر در آورد، ما نگران شدیم، ولی اینکه شما هم بری این دفعه از بغل اون سر در بیاری زیاد جالب نیست به نظرم. این مسئله مهمی هست. در واقع باید اساساً کسانی رو که ارتباط میگرفتن با سپاه، ارتباط دارن با سپاه، قطعاً مورد پیگیری قرار میدن در یه همچین شرایطی. و سامانه پهلوی بارها اعلام کرده که با سران سپاه رابطه داره. گفته که اون QR کد رو زدن، بهش اطلاعات دادن و برای حفظ جونشون با اینا دارن مذاکره و معامله میکنن. یعنی چیزی قراری داره اینجا رد و بدل میشه. به نظر شما اینا با توجه به اینکه دولت آمریکا سالهاست که سپاه پاسداران رو در زمره سازمان‌های تروریستی اعلام کرده و هر جایی که با اون تماس میگیرن و میلیون‌ها دلار جریمه میکنن، کمپین دفاع از ترامپتون بسیار اشکال داشت. و البته این به این معنی که اون ایرانیانی که امروز این مشکلات رو دارن بدونن بخشی از این مشکلات اتفاقاً برخواسته از چنین روی کرداری. یعنی اون کسانی که امروز با این مسئله روبرو هستن، کسایی هستن که قربانی تبلیغات ایرانیان طرفدار سلطنت شدن در خدمت ترامپ و پولهای زیادی هم برای کمپین انتخاباتی ترامپ دادن، همونایی که امروز پولهای زیادی برای کمپین های رضا پهلوی میپردازن. اتفاق دیگه اما که خیلیاتون در جریان بحثاش قرار گرفتین و بعضیاتون هم با هیجان دنبال کردین، گفتین باز از این دعوا شده، جالبه ببینیم کی حق داره کی چی میگه و غیره، مجوز رسمی انتشار آلبوم جدید شروین حاجی پور هست. انتقادا رو اجازه بدین یه جورایی دسته‌بندی کنم. از اون هارتریناشون شروع میکنم که اینا نسبت به هر چیزی در داخل کشور اگه مهر خودشون نباشه، یعنی طیف سلطنت، گفتمانی که راه میندازن که من یقین دارم دستگاه سایبری جمهوری اسلامی هم در شریکه، این هستش که هر کی نیومد جاوید شاه بگه هر کی با ما نبود، هر کاری که میکنه بزنیم. چرا میگم دستگاه سایبری جمهوری اسلامی هم تو این شریکه؟ یک، به تجربه شخصی، دو، به اطلاعاتی که ما امروز در مورد دارندگان کارت سفید، سیم کارت سفید در ایران میدونیم که بعضیشون طرفداران پروپاگورس سلطنت بودن. حالا این دارندگان سیم کارت سفید همچین فقط این نبوده بیان گاهگاهی از رضا پهلوی تعریف کنن برن، نه، اینا جزو اون طیفی البته سلطنت طلبای شناخته شده بدون سیم کارت سفید در خارج از کشور، اینا با هم دیگه متحدن در تخریب کسانی مثل شروین حاجی پور، اینا نقش داشتن در زدن کسانی مثل توماچ، نقش داشتن در حمله به نرگس محمدی، نقش داشتن در فحاشی به هر کسی که ممکن است چپ باشد، نقش داشتن در تلاش برای بی‌اعتبار کردن زندانیان سیاسی، نقش داشتن. اینجاست که وحدت هیت اینا می نویسن تو توییتر، من عذرخواهی میکنم، می نویسن سطلی سپاهی، خب این چیزا رو میبینن. این اتحاد عمل که امروز با این ثابت میشه که در سطح در واقع شبکه‌های اجتماعی چقدر اینها دارن تلاش میکنن تا هر صدای دیگه ای رو خفه کنن و این آلترناتیو رو به زور به عنوان تنها آلترناتیو ممکن
بیارن در اذهان، خب یه هم چیزی رو هر وقتم بخوان میریزنش، درسته؟ چیزی که واقعی نیست. شما رو امیدوار میکنن این داره میاد دفترچه شکوفایی زده اونو زده، اصلا دیگه جزئی هیچ کس نیست. و شما هم میبینید 7000 تا 10000 تا لایک میخوره، 20000 تا 40000 تا ریتوییت میشه، اون میشه یهو اینا رو میتونن بریزن یا به اینا بگن چیزهای دیگه ای بگویید. الان بگید بریدیم از سلطنت. اینه که دستگاه فکری و سامانه‌ای که پوشالی چند رسانه مجبورن تو شیپورش بنوازن تا تبدیل شود به آلترناتیو، در میاد که چطور یه جایش بند رانت سیمکارت سفید است. حتی یک مورد از فعالین کارگری، فعالین چپ و غیره ما نمیبینیم که از این سیمکارت سفید استفاده کرده باشن. این به نظرم اون جایی است که اون کسایی که میگن این همه جا بوده، همه جور بوده، تمام فعالین شناخته شده این جنبش ها محروم بودن از این رانت و چه چیزی بهتر از این که یک بار دیگه به اون ثابت بشه که این مبارزین در این هیته هم در مقابل حاکمیت بودن و از این محرومیت ها رنج میبرن. حالا از سیمکارت های سفید که بگذریم که این جریانات در دست داشتن، برسیم به اینکه چه کسانی هارترین و وقیحترین حمله کنندگان به شروین بودن به قصد تخریب. کسایی بودن که خودشون تیپایی مثل علی کریمی دارن، کسی که تمام مدتی که توپ میزد و پول در می آورد تو ایران و افتخار میخرید برای جمهوری اسلامی، هم این آدم هم از رانتهای اون جایگاهش استفاده میکرد، هم یک لحظه نگفت این زنا کجاان که حق ندارن بیان تو این استادیوم و حتی بازی های پول درار و پرمنفعت ما رو نگاه کنن. کدوم اعتراضو کردن اینا بیش از 40 سال که اونجا استفاده کردن از مزایاشون به عنوان مردان و از حذف زنان؟ یا کسان دیگری که توی اون دستگاه مجوز میدادن، در این حد بودن دارن با این دستگاه با این سامانه کار میکنن. مثل نجات بهرامی که بود معاون امور سازمان ارتباطات وزارت آموزش پرورش و اینا در این ارتباطاتشون با رسانه، دروغاشون راجع به وضعیت آموزش پرورش، تشویقاشون برای خصوصی سازی، فکر میکنین چند دانش آموز رو بدبخت کردن با طرحشون؟ به چند جا مجوز ندادند یا دادند؟ چجوری سیستم آموزشی به اون روزش شدن که هر سال داره تعداد دانش آموزایی که نمیتونن برن مدرسه، یعنی کودکانی که نمیتونن تحصیل رو آغاز بکنن، داره هی چند برابر میشه. خب این سیاست ها رو اینا پیش بردن دیگه، ولی ایشون میتونه تو سامانه باشه. ولی شروین حاجی پور مجوز گرفته برای یه آلبوم ترانش و نه فقط بوده، بخش آموزش پرورش آینده را نجات بهرامی نوشته. یکی از پیشنهاداش اینه که زبان رسمی و زبان در واقع تحصیلی رو میکنیم انگلیسی. بیشتر از این که به فکر این باشه که وضعیت مشکلات اتنیکای ایران یا مردم ایران رو حل کنه یا زبان فارسی رو شکوفا کنه، به نظر بیاد میخواد مشکل نورالزهرا رو حل کنه. اون فارسی بلد نیست آقای نجات بهرامی، چرا بقیه مردم محروم میکنی از فارسی یاد گرفتن؟ خب به اون بگو بره فارسی یاد بگیره. یه نفر فارسی یاد بگیره به جای اینکه چندین میلیون دانش آموز از خوندن زبان فارسی شما میخوای محروم کنی به یک معنایی. یعنی هم تو جمهوری اسلامی خورده سالها، هم الان نشسته آمریکا بغل پهلوی داره میخوره. اینا واقعا میگن از هر دو گیتی اینا دارن فقط گنج میبرن. خیلی جالبه. مهدی نصیری هم یکی از همین کسایی است که مجوز که چه عرض کنم، خود بیت رهبری بهش میگفته چه بکن چه نکن، جریمش رو میدادن و چیتیلی بهش میدادن و گزارش میبرده خدمت امام. این دستگاه سامانه است. بعد چپ و راست اون هیچ کس میاد میگه گرفتن مجوز همکاری با دستگاه سرکوبه. خودش این کاره بوده، خودش مبلغ انتخابات بوده. خیلی جالبه.
حمید فرخ نژاد با مؤسسه سینمایی اوج مال سپاه پاسداران کار میکرده، تو سریالایی که امنیتی بوده، و آوردنش کنار شاهزادهشون عکس و مکس و مجوز چند کیلویی چند. شما براتون این چیزا مهم نیست، شما مهم براتون اینه که این آدم و آدمهای مشابهی که میزنینشون جاوید چرا نگفتن؟ غیر اینه؟ نه خداییش کدومشون اگه میگفتن جاوید چرا شما این کارا رو باشون میکردین؟ در مورد پرستو احمدی و کنسرتش هم که دیگه اون مجوز نداشت که اومدن گفتن حتما جوری که شب رفته در اون کاروانسرا یه کسی دیده و اجازه داده. بله مگه میشه چنین کاری کرد؟ یعنی هر گونه دستاوردی رو، هر گونه جلو رفتن توی این سیستم رو، مقابله با این سیستم و فضا باز کردن رو جریان سلطنت باهاش مخالفت میکنه، برای اینکه نگرانه که مردم شروع بکنن به سازماندهی خودشون برای دستاوردهای بیشتر و از دست اینا خارج. یه بخشی اونا بودن که این فحاشی رو شروع کردن، یه بخشی کسانی بودن که اومدن گفتن که خب نمیشه که شروین حاجی پور شده بود در واقع آهنگش جهانی شد، معیاری شد برای همبستگی بین‌المللی ایرانیان، هر جا میرفتیم سرود برایه رو میخوندیم و غیر، و این سرود برایه در واقع اصاره آرزوها و رنجهایی بود که یه عده توی توییتر مطرح کرده بودن، و اینکه با این آهنگ بعد گرمی گرفت و جایزه گرفت و معروف شد و غیره، نباید خون بچه ها رو دور میریخت. خیلی از کسایی که این حرفا رو میرسه چه هزینه ای دادن که انتظار دارن که همه به همون میزان هم هزینه بدن. اینجوری اصلا ما جلو نمیریم. چقدر دیگران هنرمندی که از کار بیکار شدن یا به عنوان اعتراض کار نکردن، مثل ناصر تقوایی، چقدر جامعه مسئولیت در قبالشون داشت، چقدر جامعه هنرمندانی داشتیم، کانونها و صندوقهایی داشتیم که در خدمت اینجور مواقع کار میکردن. خب نداریم. کسی هم اگه الان به فکرش برسه از هنرمندا بیاد یه صندوقی بزنه، مطمئن باشین انقدر راجبش مینویسن دزده، کسی کمکی نمیکنه. اینه که در جایی که ما هیچ نهادهای حمایتی نداریم و هیچ کانونهای صنفی برای اینجور افراد نداریم، شما اون آدم رو تنها گذاشتین توی جامعه با یه قوانینی و اینجا رو دست میندازه، میتونه به نفعش باشه، بره یکم جلوتر میکنه. و مجوز شروین حاجی پور برای من در این حد قابل ارزیابیه. برای من مجوز گرفتن شروین حاجی پور عقب نشینی جنبش زن زندگی آزادی نیست. حتی اگه شروین حاجی پور امروز میامد آزادانه میشست و ابراز پشیمونی از همه گذشتهش و آهنگاش و غیره هم میکرد، برای من انگیزه های من تأثیری ایجاد نمیکنه. آدم ها توی این روندها میان و میرن، هر کدوم ارزش و جایگاه خودشونو دارن، نه بیش از اون بهشون بدین و نه به زور ازشون اونیو که دادین بهشون پس بگیرین. این جدل به نفع ما نیست. تو حوزه نشر و هنر، مشخصا تو حوزه موسیقی و ادبیات، وقتی چیزی چاپ میشه تو حوزه نشر کتاب، شما میفهمین که وزارت ارشادی اونجا نشسته و باید بهش مجوز میداده، ولی صادرات و واردات برای پول، مجوز ورود فلان کالا، مجوز زدن فلان کلاس و غیره، اینا هیچ کدوم مورد در واقع اطلاع افکار عمومی قرار نمیگیره ضرورتا. معمولا اینجور نقدها که میشه موضوع خارج از ایران و داخل کشور خیلی حاد میشه. اونایی که موندن روش های مبارزه خودشون رو تجویز میکنن، اونایی هم که این ورن روش های مبارزه خودشون رو تجویز میکنن. خب اونوری ها حق دارن بگن شما که اونورین هزینه هم نمیدین شما چی میگین، ولی در مورد موضوع مجوز شروین حاجی پور عده‌ای از داخل ایران نقدش کردن، کسایی که هم کار خودش بودن توی همون حوزه، در حوزه موسیقی کار میکردن، مثل سیاوش کامکار. سیاوش کامکار اومد نوشت شروین جان من هم موندم چون دوست دارم و دلم میخواد تو ایران کار کنم، اما از بعد از 1401 هرگز دنبال مجوز نرفتم و تصمیم گرفتم دیگه دنبال مجوزی که جنسیتی و عقیدتی نرم.
در آخرم به شروین گفت تو مجوز گرفتی، ولی اگه زن بودی مجوز که هیچ، صفحه اینستاگرامت هم میبستن. در واقع صحبت از این میکنه که زنان در این مملکت حق خوندن ندارن و امروز وقتشه بعد از جنبش زن زندگی آزادی مردایی که میرن سراغ مجوز لااقل به این نکته هم حواسشون باشه و بدونن که دارن چه میکنن و به چه ظلمی دارن چشنشون رو میبندن تا بتونن خودشون ادامه حیات بدن. اما آیا شروین حاجی پور در این زمینه قرار خیلی متفاوت باشه از همتایان دیگش؟ من چنین انتظار ویژه‌ای ندارم. کاش می بود، کاش بقیهشون هم می بودن. ولی میبینیم که حذف زنان هر جایی که اتفاق میفته یه عده جاشون باز میشه و کیه که بدش بیاد که جاش یکم بیشتر باز بشه. زنای بسیاری که تو خیابون خوانندگی میکردن و فیلماشون رو میذاشتن توی اینستاگرامشون، اگه وایرال میشد، اگه تو چشم دستگاه امنیتی اومده، اون صفحه ها رو بستن، تهدیدشون کردن، تذکر دادن، مورد بازجویی قرارشون دادن و سعی کردن این صداها رو بار دیگه حتی در فضای مجازی، صداهایی که مجوز هم نداشت، کنسرتی هم جایی نمیگذاشت، امکاناتی یا سوبسید دولتی هم نداشت، صداهایی که مستقل از گوشه خونه ها به فضای مجازی راه پیدا کرده بود، این صداها رو بارها و بارها خفه کردن، بستن و ما از سرنوشت خیلی از این هنرمندان، از این زنانی که فقط میخوندن به جرم خوندن با صدای زنانه، حتی صفحه اینستاگرامشون هم بسته میشه، یکی پس از دیگری. میتونین سر بزنین و ببینین. 1 2 3 بگو. من میخوام بخونم. 1 2 3 نزن از خانه بیرون، نشو سمت بلیرون، اونجا رود خانه دانه تیز دل شوره دارمه. همه مشکلات ذاتی، همه مایات خاطی، همه رو فراموش میکنم، ناز تو پاموش میکنم. عزیز دیمت دو بالا با نات میایی، بوهت و میره چسی تشتم نیایی. غروب سری یار دل وای غم دار، جان دل وای غم. تو بکن که کسی محرم دل نباشه، دل دیوانه عاشق بیخانه. بوی نم میاد، صدای برف زیاد، رنگ نور آبی کجاست این دیار، رقص قندیل ها فصلی عجیب، در کناره آسمان هست نوری عظیم. آمد نوبهار، طی شد هجر یار، مطرب نی بزن، ساقی می بیار. بسیاریشون حمایت لازم رو از مردم نگرفتن. اگه میخواین همه بدون مجوز بتونن فعالیت کنن، بتونن پشت کنن به دستگاه سرکوب، احتیاج به یه همبستگی اجتماعی هم داره. شما نمیتونین هول و هوش این افراد رو پر نکنین. اگر هنرمندین تو ساختن نهادهایی که دفاع از اینا رو تو دستور کار خودش بذاره، با نوشتن بیانیه ها، با تنظیم درخواست‌های علیه حاکمیت و بسیاری کارهای دیگه، وقتی این کارها نمیشه، هنرمندان رو تنها میذاریم، آدم‌هایی که بودن تو دوره‌هایی با این جنبش، به نظرم سوال بکنیم از خودمون که چه میتونیم بکنیم که هم موضع اونها رو قوی بکنیم در مقابل حاکمیت و هم بدون تخریب بتونیم نقدشون کنیم. سوال مهمیه که آیا نگرفتن مجوز، کار بدون مجوز، پشت کردن به دستگاه سانسور، آیا کمکی هست برای اینکه فضاهای بیشتری رو فتح بکنیم؟ قطعا روش مبارزه است که در تمام این سالها این یکی جواب داده. تو عرصه سانسور و مقابله با سانسور، مقابله با مجوز دولتی وزارت ارشاد، مقابله با ممیزی دستگاه اطلاعاتی امنیتی جمهوری اسلامی،
در بسیاری از سالها موضوع بحث بوده در کانون نویسندگان، در بین نویسندگان و هنرمندان، چه در خارج از کشور چه داخل کشور، که بالاخره باید رفت سراغ این دم و دستگاه، مجله ثبت کرد، روزنامه ثبت کرد، کمک کرد به آگاهی رسانی زیر نظر دم و دستگاه امنیتی، یا اینکه روش‌های دیگه‌ای رو برای ارائه هنر، برای ارائه کار و فکرمون انتخاب بکنیم. این بحث قطعا امروز هم با مجوز آلبوم شروین حاجی پور پایان نیفته. باز هم این بحث ها رو خواهیم داشت، اما من امیدوارم که این حرکات در حیطه فردی و مسئولیت فردی افراد نمونده. نهادها هستن که میبایستی بتونن به این بحث ها جهت بدن. نهادهای هنرمندان، سینماگران، کجا هن اینا که بیان بگن تمام اون فیلم هایی که ساخته میشه بالاخره یه جایی مجوز میگیره؟ تمام اون صحنه هایی که آفریده میشه تو تئاتر و سینما و موسیقی ایرانی روسا مجبور مجوز بگیره؟ چگونه میشه این دستگاه سانسور رو، دستگاهی که میخواد ممیزی خودش رو اعمال بکنه به هر کار فکری، از کار انداخت؟ چیزی میتونن هنرمندا یک پارچه لااقل بخش غالبشون، بخشی که خودشون رو متحد میدونن، پشت بکنن به این دستگاه سانسور و سراغ مجوز نرن؟ شروین حاجی پور در جایی قرار گرفت در جنبش زن زندگی آزادی که خودش بخواد یا نخواد به طور سمبولیک به یک صدای یک جنبش اعتراضی مدرن و مترقی در ایران بدل شد. اگر این جایگاه رو نمیخواد میتونه اعلامش بکنه، بگه من خودم رو صدای کسی نمیدونم، من امروز خودم رو موظف به هیچ امری نمیدونم، آزاده بره هر کاری بکنه. ولی مادامی که این تابلو رو با خودش حمل میکنه به عنوان صدای جنبش زن زندگی آزادی، به نظرم پاسخگو است به نقدهای سالم و سازنده‌ای که علیه او و برای پیشبرد مبارزات مردم ایران، برای تقویت جنبش اعتراضی و برای رادیکال کردن این مبارزه و امید دادن در جامعه نیاز هست رو میبایست بهش پاسخ بده. این پاسخی است که بسیاری امروز از شروین حاجی پور و دیگران که در این سطح کار هنری میکنن انتظار دارن. بحث این هم هست نیست که هر کسی که مجوز گرفت همکار دستگاه اطلاعاتی یا قلم به مزده. به قول آرش صادقی که میگه اگر شما میپذیرین که هر کسی از زیر تیغ این سانسور بتونه سر بلند کنه و در بیاد و دور بزنه سانسور رو یا از این مرز گذر بکنه، پس دولتی هست یا قلم به مزد هست؟ اگر چنین میگین در واقع قضاوت اداره سانسور رو پذیرفتین. گویی هر کیو که رد کنن مجوز ندن حالا خیلی انقلابیه و هر کیو مجوز میدن یه سر همه رو با یه چوب برونیم. به نظرم در موقعیتی هستیم که حتی من میتونم تصور بکنم که مجوز دادنهای یعنی ممنوعیت ها و سانسورهای وزارت ارشادشون هم ترک خورده. یقین داشته باشید وقتی گشت ارشاد تو خیابونشون که نماد اقتدار اینها بود برای کنترل جامعه چنین ترک خورده، بدونید درون اون دستگاه و پشت تمام اون نهادها این ترک ایجاد شده و این ترس ایجاد شده. یکم هوا بدیم، یکم فضا بدیم. الان هم وحشت جنگ خارجی رو دارن، هم همه جنگل و غیره داره میسوزه و هوای پاک ندارن، هم برق و نون و آب ندارن. یکم بذاریم نفس که ولی اینا میخورن ما رو مردم. ببینید دیگه عقل عادی میخواد دیگه. جمهوری اسلامی اینو فهمیده، احساس خطر کرده و مجوز دادن به یک اثر هنری هم میتونه امروز متأثر از اون فضا با عقب نشینی دولت همراه باشه. مثلا این اثر رو هنوز گوش نکردم، اما هر آنچه که بیاد بیرون و منتشر بشه قطعا حق شماست استقبال بکنید یا نکنید. به نظر من گرفتن این مجوز اگر مشکل مالی توش نبوده قطعا خطاست، چون به لحاظ سیاسی شروین نیازی نداشت صداش رو بخواد برسونه، حتی به عنوان یک هنرمند مجوز پشتش باشه. مردم پشتش بوده. راستی گفتم نصیری بذارین یه در واقع اخبار تازه پروندهش هم بهتون بگم. آقای مهدی نصیری دوستانی جمع شدن اینور اونور و یک پتیشنی در واقع یک درخواستنامه رو تنظیم کردن
و آنلاین گذاشتن که از مهدی نصیری حمایت بشه که ایشون بتونه در کانادا بمونه و تایید کردن که ایشون مدت هاست که از جمهوری اسلامی و به یکی از دشمنان سرسخت او تبدیل شده و کار رسانه‌ای در این رابطه میکنه. همه اینا رو هم نوشتن، توضیح دادن که چقدر واقعا مهدی نصیری حتی در ایران که بود از رضا پهلوی آزادانه، نمیدونیم با سیم کارت سفید یا نه، راجع به رضا پهلوی حرف میزد، در مصاحبه ها شرکت میکرد، از رضا پهلوی رسما حمایت میکرد و حتی میامد تو تلویزیونای اینا هم از همون داخل مصاحبه میکرد و در مقام اینکه شاهزاده چقدر مهمه حرف زد، میامد و میرفتم حرف میزد. یعنی اصلا خیلی این همه واقعا این دریافت ها رو ریخته بود به کنار. میامد اینجا مصاحبه میکرد با BBC، برمیگشت، بعد میرفته میدونم فلان دستگیر میشد، بعد ازش عذرخواهی میکردن. مهدی نصیری با این پتیشن برای یه عده این سوالو پیش آورد که خب اگه شما برگردی ایران جانت در خطره، خب تقاضای پناهندگی بده. کسی مانعی برای پناهندگی گرفتن شما نمیتونه ایجاد کنه. ولی چرا پناهندگی نمیدین؟ برای اینکه شما همچنان به فکر دو جهان هستید. میخواین هم پاس ایرانیتونه داشته باشین، اون روش بخوره و همسر رو بیارین وارد پروسه پناهندگی، همه چی هم سریع باید بشه. شما هم ایرانیای واقعا خیلی متفاوتی هستین از این جوونا و ماهایی که اومدیم و سختی کشیدیم و تقاضای پناهندگی دیم. شما یک جنس دیگه هستین، تو دولت بودی، خب الان یکم برات سنگین پناهندگی بدی. آقای نصیری همچنان در کانادا هستن و مشغول در واقع آمادگی برای دادگاهی که قراره به پرونده ایشون رسیدگی بکنه. پاسخی که جامعه ایرانی در خارج از کشور به این پرونده داد در واقع این بود که اول حقیقت رو بگید، در کجا چه کردید، و بعد از ما انتظار داشته باشین ازتون حمایت کنیم. بعد ممکنه ازتون حمایت هم بکنیم. اما مهدی نصیری همچنان از گفتن هر حقیقتی، هر اطلاعاتی که داره در دوره‌ای که آنقدر نزدیک بوده به خامنه‌ای سرباز میزنه. به این معنی باید منتظر بشیم تا پاسخ دادگاه کانادا معلوم بشه و حکم رو صادر بکنن که آیا ایشون میتونه با وجود این همکاریش با جمهوری اسلامی در سالهای اخیر بمونه در کانادا یا نه. مرسی از اینکه تا این لحظه با من بودین و این برنامه رو دنبال کردین. دارم میخواد یکی از هر هفته براتون یکی از کامنت هایی که رو خودم تاثیر ویژه میذاره رو بخونم. به این معنی نیست که دیگر کامنت ها این تاثیرات رو نداره، ولی هر هفته یک یا دو کامنت رو که بیشتر بهش فکر کردم رو براتون میخونم. عذرخواهی میکنم اگه تا حالا این کار نکردم. این کامنت رو برای این هفته انتخاب کردم. دوستی به اسم اسکر برای من نوشته: شادی امین، من هیچ سنخیتی با افکار و جایداد ایدئولوژی شما ندارم، اما چند ماهی است بیننده ولتاژ هستم و مفاهیم و ذهنیت‌های خوبی هم از نهله فکری شما آموختم و اگر احتمال میدادم پاسخ پرسش‌هایم را میتوانم از جانب شما بشنوم حتما این کار را میکردم. نهایت کلام این که با وجود تلی از اختلاف‌ها ولتاژ را دنبال خواهم کرد و امیدوارم که بتوانم پاسخ بگیرم. موفق باشید. من بسیار قدردان این پیام هستم. این پیام در واقع نشون میده که چه کسانی هستند که ضرورتاً دنبال گفته ها، ایده ها یا عقایدی که میشناسن نمیرن، بلکه باز هستن برای اینکه بشنون و به عنوان شنونده دخالتگر باشن و این پیام رو بنویسن. این برای من مایه افتخاره. من خوشحالم که از دایره دوستان و آشنایان و همفکرهام خارج شدم. من خوشحالم که تونستم با شما آقای اسکر و دوستانی چون شما ارتباط بگیرم. امیدوارم که این ارتباطات گسترده بشه، این همفکری ها عمق پیدا بکنه و در همکاری های آتی بتونیم موانع و مشکلات موجود رو از سر راهمون برداریم. با درود به شما، منتظر کامنت های خوب همتون هستم. در این حال از دوستانی که سابسکرایب نکردن، بار اول هست این برنامه رو میبینن، میخوام که دکمه سابسکرایب رو بزنن تا این برنامه رو بیشتر ببینن. در ضمن از دوستانی که
میدونن که ما هفته هاست داریم از طریق ماهواره هم به خونه های مردم میریم. ازتون میخوام که اگه امکانش رو دارین دکمه جوین رو بزنین و در تأمین هزینه های پخش ماهواره این برنامه کمک کنین. مرسی از شما. مثل همیشه ولتاژ رو دوست داشته باشید.